بسم الله الرحمن الرحیم. شروع میکنیم بخیر از پاپ اپ مینو درس خدا. پاپ اپ مینو یک مینویی است که از راست کلیک ماوس به وجود می آید. ریکورد. از راست کلیک ماوس به وجود می آید پاپ اپ مینو و وظیفهش چی است؟ حالا میفهمیم که چی است. چند بخش داره که هر بخشش وظایف مختلف خاص خودت داره. قسمت ویو آمدیم. ویو کلا نمایشات است. نمایشات اینی آیکانای روی صفحه. لارج آیکان آیکانا را بزرگ نمایش میده. به این شکل کسایی که چشمایش ضعیف باشه مثل ما میتونه کلام کنه. میدیم آیکان متوسط و اسمال آیکان کوچک میسازه آیکانا را بر ما، اما بهترش میدیم است. تو ارنج آیکانز اگر تکمارک از این فعال بود، ما مثلا از داخل فلش یا از یک جای دیگه مثلا یک فایل کاپی میگیریم، مثلا اینی فایل کاپی اینجا وقتی پیست کنیم ما مثلا دینی قسمت پیست میکنیم، سایز اینجا راست کلیک پیست بی اتومات خودش میره در قطار تنظیم میشه. چرا؟ به خاطر که اینجا گفته اتو ارنج آیکان. این یک فعالیتش. دیگه فعالیت چی که اگر غیر فعال بود این آیکانا را میتونیم به شکل چپ کلیک گرفته هر طرف ببریم، اما اگر فعال شد باز نامنظم کرده نمیتونیم. ببینین اینجا بیارین الاش کنین پس میره در جای خودش. درست شد؟ خب دیگه الاین آیکانز تو گرید این وظیفهش چی است؟ اول باید اتو ارنج غیر فعال کنیم بازی را. خب هر دوش غیر فعال باشه باید. ببینین یک آیکان اینجا دیگه آیکان میاد بالای از این، یعنی بخی نامنظم. اگر الاین آیکانز تو گرید فعال کردیم اینمی آیکانا در هر جای صفحه که بود، اینجا بود اینجا بود اینجا هر جایی که بود دو نوع موقعیت چی میکنه؟ در ردیف تنظیمش میکنه. ببینین حالا در ردیف شد. حالا بخوای سر به سر شما نمیشه. درست؟ خب دیگه شو دسکتاپ آیکانز آیکانای روی دسکتاپ برای ما چی میکنه؟ پنهان و ظاهر میکنه. ببینین پنهان شد پس به اینجا شو بگوین پس چی میشه؟ ظاهر میشه. دیگه سورت تنظیم میکنه آیکانا را. نیم به اساس نامش. آیکانایی که مثلا حرف اولشان A بود در اول میاد B در پایین C در پایین تا زد چی میشه؟ تنظیم میشه. اما یک قاعده داره. قاعدهش چی است؟ ما سه نوع آیکان داریم. این چیزا را چی میگن؟ آیکان. سه نوع آیکان داریم. یکی سیستم آیکان است، یکی پروگرام آیکان است و یکی هم فایل آیکان است. این اول اما سیستم آیکان ها را تنظیم میکنه. بعد از اون میره سر پروگرام آیکان ها A to Z. بعد میره سر فایل آیکان ها A to Z. ببینید در ردیف تنظیمش میکنه. حالا ببینید سیستم آیکان چی است؟ مای کامپیوتر و ریسایکل بن هر دوی از جمله سیستم آیکان است. درست شد؟ از جمله سیستم آیکان است. حالا ببینید سورت میریم نیم. ببین اول این دو تا تنظیم شد، باز پروگرام ها آمد. میبینی پروگرام ها بعد از باز فایل ها. اوکی؟ خب دیگه سایز نظر به حجمشان. حجمش نظر به جی بی نایشان. خب هر فایلی که یا هر آیکانی که جای کم بگیره در کامپیوتر، سایزش حجمش کم بود، او در اول قرار میگیره. حجم زیاد در پایین، زیادتر از او در پایین و زیاد میره در آخر. ببینید حالا سر از راست کلیک پراپرتیزش بریم. حجم از چقدر است؟ 1.96 MB است. درست؟ حالا این را ببینید چند است؟ 15.5. مای کامپیوتر که بیخی آخر رفته. این را ما محاسبه میکنیم. ببینید حالا که یک درایو از یک درایو 30 چند جی بی است؟ 74.7 جی بی. جی بی زیاد است یا ام بی؟ جی بی زیاد است. نه یک درایو چقدر است؟ این درایو های دیگه شکی محاسبه بکنی چقدر میشه. یعنی که حجم ازی زیاد است که این آخر رفت و حجم ازی کم است که در اول آمد. ام بی زیاد است. چون ام بی در اول رفت که ام بی پایین آمد. یک دفعه که بای سایز بزنی، سعی کن نمیال هم بای سایز است. نه یک دفعه بای سایز بزن راسته برای تنظیم میکنه، یعنی حجم کم در بالا حجم زیاد در پایین. دیگه بای سایز بزن سرچپه میکنش. حجم زیاد بالا حجم کم پایین سرچپه میشه. این امیالی هم چی است؟ بای سایز است. میبینی سایز انتخاب است. ببین ما کامپیوتر رفته اول
ای آمد داخل سرچپش یک دفعه اسندینگ میشه، دیگر دفعه دیسندینگ میشه. فهمیدین؟ آیتم تایپ نظر به نوعیت فایل ها تنظیم میشه. ببینین مثلا ما در درایو داخل میشیم، یک فولدر بریم که فایل ها زیاد باشه. اینجا ببینین چند تا فایل ورد اینجاست، میبینین علامه ورد در بالایش هست نه؟ آمده دباین دیگه نو فایل ها، باز یک فایل ورد، باز دیگه نو فایل ها، باز یک فایل ورد گرد بعد است نه؟ اگر از این قسمت گفتیم سورت بای تایپ، باز چی میکنه؟ فایل های ورد یک ردیف، فایل های پی دی اف دیگر ردیف، هر کدامش نمو ردیف خودش. اینی دو دانه که اینجا آمد، این دو دانه از ورد نیست، از ورد پد است. فهمیدین؟ چرا اکستنشنش سعی کنین از ورد DOCX است، از ورد پد RTF است. فایل های ورد پد به نام ریچ تکست میشناسن، ریچ تکست فرمت، RTF مخففش میشه. این دو تا که در اینجا آمد به این معنی که مربوط ورد نیستی، از ورد پد است. حالا اگر اکستنشن از این راست کلیک کنین، رینیم بگین، اکستنشن از این پاک کنین، DOCX نوشته کنین که یا مربوط چی شوه؟ ورد شوه. ببینین حالا کجا رفت؟ در قطار فایل چرا؟ به خاطر که اینجا گفتیم سورت کو بای تایپ. سایز نظر به چی؟ سایز خب اونجا پیشتر در بیرون کارش کنیم در دیسکتاپ. دیت مودیفای نظر به تاریخ ساختارشان. مثلا یک فایل دیروز ساخته شده، یک فایل امروز. او امروزه در بالا میره، دیروزه در پایین میره. چرا؟ حالا اگر شما طبیعی هم یک مثال بدین، ببینید مثلا این ورقه در روی میز ماندین، حالا فردا یک ورقه دیگر را بیارین که بانین در بالای از این میاد یا در زیرش؟ در بالایش میاد نه؟ این همون رقم میشه. خب دیگه آمدیم بالای رفرش حافظه کامپیوتر تازه میکنه. خلاص کوتاه پیست، یک فایل از یک جای کپی بگیرین یا کات کنین جای دیگه پیست شارتکت همون فایل کپی گرفتگی یا کات گرفتگی رو براتون چی میکنه؟ علاوه میکنه. در جایی که پیست شارتکت گفتین همون یک شارتکتش میآید. فرق بین شارتکت و کپی در چی است؟ وقتی پیست میکنین کپی گرفته میشه، پیست شارتکت که میگن شارتکت میاد. تفاوتی دو تا در چی است؟ اگر کپی میگیرین اصل فایل وجود نداشته باشه کپیش کار میکنه. مثل که یک چپتر باشه در کامپیوتر، در فلش کپی بگیری اصلش میمونه در کامپیوتر، ولی او را که در فلش کپی گرفته هر جای ببری کار میکنه، باز میشه. اما اگر شارتکت بگیرین تا وقتی که اصلی او فایل باشه شارتکت کار میده، اصلش نباشه شارتکت کار نمیده. از شکل ظاهریش چی فهمیده میشه که شارتکت است یا کپی؟ شارتکت که از این قسم علامه تیرک همراه خود داره. فهمیدین؟ اندو هر کاری که برای بار آخر انجام بده اونمو کار چی میکنه؟ کنسل میکنه. ببینید مثلا این فایل راست کلیک میکنیم، رینیم میگیم، یک نام براش میدیم، مثلا ایزی. درست؟ خدا خیر کنه این کامپیوتر من روز یاد جان مون نرسید. این همین نام ای دیگه صحیح. خب میریم اندو میکنیم، ببینین پس نام سابقش میکنیم. درست شد؟ وقتی اندو شد اینجا یک چیز دیگه میآید باز ریدو. کنترل زید کنترل وای شارتکتایش خوانده بودیم روز گذشته ما شما. ریدو بگین پس دوباره نامگذاری میشه. اندو نامگذاری کردگی تونه چی میکنه؟ کنسل میکنه. درست شد حاله؟ خب دیگه آمدیم سر گرافیک پراپرتیز که ایرا ما در دیگه بخشا ایر ارتباط داره، دیگه بخشا میخوانیمش، مربوط درس‌های ویندوز ما نمیشه، برای که بعضی گپای اضافی داره. آمدیم سر گرافیکس آپشنز. از این قسمت فقط هاتکی را میخوانیم، دیگرایش در دیگه جای خوانده میشه. هاتکی چی است؟ یک ترکیب از کلیدهای کنترل آلت است. کنترل و آلت هر دویش فشار داده بگیرین، هر کلید دیگه که امروز باز فشار دادین اونو چی میشه؟ هاتکی گفته میشه. یک ترکیب هاتکی است. حالا ببینین بعضی وقتا شفت هم در ترکیب هاتکی میآید، در ترکیب شارتکت های هاتکی. فعلا هاتکی ما چی است؟ انیبل است. نه انیبل است یعنی فعال است. حالا سعی کنین کنترل امروز آلت بگیرین، اروکی 4 کلیدی که وکتور داره به طرف پایین، اروکی مثلا پایینش رو بزنین، تصویر مانیتور چی میشه؟ سرچپا میشه.
دیگه کنترل آلت بگیرین طرف راستش بزنین چی میشه؟ به طرف راست میره. چپ بزنین به طرف چپ میره. اگر بالا را زدین پس چی میشه؟ راسته میشه. اینی ترکیب هاتکی است که فعلا ای فعال است. این وقتی گفتین که دیسیبل باز دو صورت این همی ترکیب کار نمیده. حالا ببینین کار نمیده. درست شد؟ نگاه آمدیم بالای نیو فولدر. ما در ویندوز ها چند نوع فولدر داریم؟ به صورت استاندارد 3 نوع فولدر داریم در ویندوز ها. یکی اینی فولدر است، یکی به نام بریفکیس است و یکی هم به نام وینرار زپ آرشیو. فهمیدین؟ در ویندوز 7 بریفکیس وجود دارد، در ویندوز 10 وجود ندارد. چون ویندوز کامپیوتر ما 10 هست، از او خاطر بریفکیس در این قطار نیست. در ویندوز 7 و 8 بریفکیس هست. تفاوت اینا چی است؟ تفاوتشان است که در این فولدر اگر شما فایلایتان را جای به جای بکنین، ویروس در کامپیوتر هجوم بیاره، او فایل ها را ویروس میزنه. دیگه فایلی که در داخل ازی باشه رمزگذاری کرده نمیتونید که قفلش کنید. دیگه گپی که این فولدر عادی است، دیگه تو خلاصه بگویم عادی فولدر است. این بالاش کلیک کنین ایجاد میشه، اینجا یک نام برش میتین، انتر میکنین، نام قبول میشه. هر فایلی را که بخواین اینا تو چپ کلیک گرفتم میارین بالای ازی الاش میکنین، اتومات خودش در داخل ازی جای به جای میشه. درست؟ خب و فایلی که در داخل اینا با فولدر اضافه میشه هر قدر حجمی که داشت به اونمون حجمش باقی میمونه. اینمی 3 کاری که این نداشت، 3 خصوصیت ها. او 3 خصوصیت چی داره در اینجا؟ وینرار زپ آرشیو این داره. چرا؟ زپ که گفتیم چی میشه؟ زمستان خنک که میخوری، زنجیره که جمپر تکش که خنک نمیخوری. سپر این اونا تو یک چیز است. حالا ببینین این را ما براتون کار کنم. وینرار زپ آرشیو و کلیک کنین تا ایجاد شود. وقتی ایجاد شد به طور مثال یک نام برش میمونی، مثلا قاسمی سایز QA سایز همون QA سایز هم کو ویندوز ما کدام مشکل پیدا کنه هر دقیقه اضافه کردن فایل دی نسبت به این فولدر متفاوت است. چی تفاوت داره؟ این همی فایل یک کپی میگیریم، کپی اینجا پیست میکنیم، این همی را در داخل از اضافه میکنیم. این را باید باز کنیم. درست؟ وقتی بازش کردیم چی باید کنیم؟ ات بگوییم. ات که گفتیم میریم در موقعیتی که فایل ما در اونجا هست. از اینجا اون موقعیت پیدا میکنیم. در کدام درایو هست، روی دسکتاپ هست، هر جایی که هست پیداش کنیم. دسکتاپ این حالا میریم همون فایل چی میکنیم؟ پیدا میکنیم. اینی فایل بود، هر قدر فایلی که باشه میشه. خب اینیش هم میگیری مثلا. یکی را که کلیک کردی بالایش کنترل افشار داده بگی سر دیگه هم کلیک کو اوکی کو. هر دوش میاد. بعد از برو در ادوانس. در بعض ویندوزها در خود جنرال است این قسمت، در بعض ویندوزها هم در ادوانس می باشه. و این نظر به فرمت خود یعنی وینرار است. وینرار ها فرق میکنه. ادوانس که رفتین ست پاسورد میگین. ست پاسورد یا رمز برش نوشته بکنین. یک رقم هم باشه میشیم، یک عدد نوشته کنین قبول بشه. رمز در پایین دوباره نوشته میکنین. اوکی اوکی. ببینین هر دو فایل دی اضافه شد و در جای سابقش هم هستن. ببین وقتی در وینرار زپ اضافه کردی و رمز دادی چی کار کو؟ از جای سابقش دلیتش کو. این از جای سابقه بالکل شفت دلیت میکنیش. چرا که در جای سابقش خب باز است بدون رمز. در داخل از این رمز داره. وقتی این فولدر را کسی باز کنه فولدر باز میشه وینرار زپ، اما فایلش رو بخواه باز کنه تا که رمز نتا باز نمیشه. درست شد؟ اگر از جای مثال اینا رو چی داده نه؟ این رمز داده. اگر دیلیت ندارید باز مثال میخوایم که می دیلیت هم نشه. او باز دیگه جدا مسئله است. او جدا مسئله است. اگر پس میخوایی که این از همین فولدر خارج بسازی بازم یک کاپیش میماند داخل از این. یک کاپی از این خارج میشه. چه رقم؟ همون چند فایلی که میخوای خارج شوه انتخابش کو اکسترکت تو. این را بزن موقعیت تعیین کو که در کجا باز شوه اوکی کو
بعد از اون رمز برش بده بازم اوکی کن. تا که رمز نفهمی اکسترکت کردن نمیتونی. این پس یک کپی شد اینجا برآمد و یک کپی شد داخل وینرار هنوز باقی مانده. درست شد؟ خب و از ویروس هم نگهداری میشه. فایلی که داخل ازی باشه او را ویروس هم نمیزنه. دیگه چی کار داره؟ فقط اون سه خصوصیاتی که او فولدر نداشت ای داره. دیگه آپشن هم زیاد داره یا دیگه آپشن چی کار میکنه؟ خب دیلیت از و رینیم از و اینی گپاست. استاد اینو میتونی که این فولدر رو مثلا در فلش پارتی باز مشکل نداره. آها میشه. هیچ وقت نمیشه. نه. میخوای راحت باشین. همیشه کوشش کنین فایلای کارآمد و اسنادهای مهمتون رو داخل ویندر بذارین. که هیچ وقت ویروس درش تاثیر کنه نمیکنه. ویندر یک کدام برنامه است و برکی اول یا خود ویندوز هست. در خود ویندوز میباشه. دیگه میم در نیو دیگه اینجا چیزایی که میبینین غیر از این فولدر و ویندر زیپ آرچیو و ویندر آرچیو که هست اینا خب فولدر بود نه. غیر از این دیگه چیزی که میبینین کلش فایلای هر پروگرام است. اگر میخوای مثلا در پروگرام ورد یک چیز تایپ کنی میتونی از اینجا مایکروسافت ورد داکومنت کلیک کنی یک فایلش ایجاد شوه و باز کنی در داخلش نوشته کنی. آسان شد. میرم دیگر سر دیسپلی سیتینگز، تنظیمات دیسپلی نمایش صفحه نمایش کامپیوترمون که از ما ویندوز 10 است. در ویندوز 10 بعضی تفاوت‌ها وجود داره. آن نظر شما چیست؟ همین داره پیش بریم تا همین قسمتی که خواندیم 7 تا یک چیز بود. حالا اگر میگن ویندوز 7 ما باید ادامه بدیم که همینجا درس توقف بدیم اینا ویندوز 10 کنیم 10 بخونیم. اگر 7 میگین که ما توقف بدیم درس همین 10 میخوام 10 خوب تر نیست؟ هیچ کدام مشکل نیست. ببینید در قسمت اول گفته change the size of the text. ما نامای همو پروگرام ها باشه یا هر چیز دیگه که در این صفحه است اونمو رو میتونی سایزش چی کنی از اینجا تغییر بدی. درست؟ دیدی؟ اینا چی شد؟ کلام شد. ببینید این رو بیارین این طرف ببینید پاسورد شد. درست؟ پیشتر اینی قسمت آمده بود صفحه ببینید حالا ببینید این بیخ رسید نه؟ حالا سعی کنید فاصله زیاد نشد. اورینتیشن چرخش صفحه است که پیشتر در ترکیب هاتکی ما کار کردیمش. صفحه را که میچرخونه اونمو چرخش از این قسمت هم میشه. درست شد؟ دیگه آمدیم برایتنسش است، نور صفحه که کم و زیاد که میشه. دیگه مولتیپل دیسپلی چندین نمایش. اول مثلا یک نمایش اینجا در LCD است، یک نمایش هم در صفحه خود لپتاپ است. درست؟ اینجا گفته که دوپلیکیت دیز دیسپلیز. اگر دوپلیکیت بود به این معنا که هر چیزی که در صفحه لپتاپ در صفحه اصلی هم مانیتور اصلی کامپیوتر نمایش داده میشه اونمو نمایش در صفحه LCD هم چی کو برای ما نشان بده. یک وقتا بگیریم کوتاه به خاطر آزان. خواه ادامه میتیم بخیر. خب دوپلیکیت دیز دیسپلیز گفتیم که اگر این دوپلیکیت انتخاب باشه چیزی که در این صفحه اصلی مانیتور اصلی کامپیوتر نمایش داده میشه همین چیز در مانیتور که وصل شده در کامپیوتر LCD هر چیزی که بود دوم نمایش داده میشه. اگر extend these displays گفتیم باز به این معنا که در اون قسم در صفحه اصلی خود مانیتور کامپیوتر چیزی که هست او خواه هست در LCD چی را نشان بده برد؟ تنها روی دسکتاپ تنها روی دسکتاپ شبر نشان. این همیال اگر اپلای کنیم در LCD فقط روی دسکتاپ هم میبینیم در ما کل چیز دیدم میتونه بشه. خب show only on one در این صورت با چی میشه؟ تنها در مانیتور کامپیوتر نمایش داده میشه از LCD نمایش گم میشه چرا که مانیتور 1 ای است. ببینید اینا اپلای میکنیم خب شما ببینینش ببینید از LCD گم شد. تصویر اینجاست اما از LCD شد گم شد تصویر. پس دوپلیکیت کردیمش. خب اگر show only on one گفتیم باز در صورت تصویر از این گم میشه در LCD میاد. ببینید حالا در LCD تصویر است از کامپیوتر ما گم شد. دیدین
از کامپیوتر ما گم اینا می صفحه کامپیوتر ما تولید پس دوپلیکیت میکنیمش اپلای میکنیم. خب اینی قسمت چی است؟ یک باز یک خطک آمده باز دو چی باشه به نظرتان؟ اگر بعدا بخونیم 112 اگر با سلش باشن 1 سلش 2 اینمی 1/2 چی معنی میکنه؟ کلندر نیست؟ نه یعنی که یک دهی جا بند است یک دهی جا پارت 1 پارت 2 یعنی که دو مانیتور وصل است، پارت 1 پارت 2 دو دیسپلی داری اینجا، یک پی سی دو دیسپلی است. ببینید یک کامپیوتر دو دیسپلی است، این هم یالا برش وصل است. اینم دیگه میریم سر ادوانس دیسپلی سیتینگز که اگر یگان وقت مثلا بخواین یگان کامپیوتر چیزی بخرین چیشا باید از این قسمت چک میکنین. از این قسمت میتونین گرافیکش چک کنین، دیسپلی اداپتر پراپرتیز داخل میشین، اینجا گرافیک برای شما میگه کی باز تکلیف پیدا کنه. خیر رزولوشن تا وقت میخوانیم باز میشه که باز شود توسط رزولوشن اندازه اینمی صفحاتی که در روی صفحه کامپیوتر باز میشه اونمو است. خب فعلا 1024 بر 768 است، درست؟ میتونین بگوین 800 بر 600 باشه، اپلای کنین ببینین صفحه چی جور میشه. دیدین چقدر زوم کرد خدا؟ چقدر زوم کرد خدا؟ پس 1024 بگیرین اپلای کنین ببینین پس چی میشه. دیدین؟ چی معیار استاندارد درست شده؟ خب دیگه ایمی دیسپلی ادپتر اینه باز کرده بوده خدا پشتر سعی چقدر زیاد باز کردیم باز فکر کردیم باز نشدن کلیک کردن رفتیم یه چه قسمی کام میکنی زوجه اسکیپ مینوس نه. ببینین توتال اویلیبل گرافیکس میموری مجموعه گرافیک امی کامپیوتر است، درست؟ 1696 MB. دیدیکیتد ویدیو میموری دیدیکیت که است اونمو گرافیک ثابتش است. گرافیک چی را میگه؟ تمام این نمایشات اینم یا کلش مربوط گرافیک میشنه، نما دارن، نما تصویر است. این را میگه. یکی شیر گرافیک داریم یکی دیدیکیت داریم. دیدیکیت اونمو گرافیک ثابت است. شیر چی است؟ مشترک است. فهمیدید؟ کامپیوتری که میخرین کوشش کنین گرافیکش بالا باشه و دیدیکیت بالا هم داشته باشه. فعلا از ما 1.5 GB دیدیکیت داره، گرافیکش نصب نیست، از او خاطر اینو چی میگه؟ 64 MB نشان میده. 3.5 GB مجموعی گرافیکش هست، 1.5 GB دیدیکیت است، 2 GB شیر است. اینی بود از گرافیک. از بخش دیسپلی بحث ما تمام شد. فردا بخیر میخوانیم پرسونالایز. سوالی اگر باشه مهربانی کنید.